چرا بعضیا همیشه مکالمه رو میبرن حتی وقتی حرف خاصی نمیزنن؟ چون یه راز زبانی بلدن. آیا تا به حال در بحثی احساس کرده اید که همه چیز علیه شماست؟ حتی وقتی که هیچ کار اشتباهی نکردید؟ اکثر افراد برای برد در بحث‌ها دست به دفاع میزنن، اما در واقع یک جمله ساده میتونه شما رو قدرتمندترین فرد اتاق کنه. این 3 کلمه رو بگویید و شاهد تغییر فوری در رفتار طرف مقابل باشید. تو این ویدئو من به شما خواهم گفت که چطور میتونید با 3 کلمه ساده قدرت هر مکالمه ای رو به دست بیارید. پس تا انتهای ویدیو با من باش. آیا تا به حال از یه مکالمه‌ای دور شدید و به این فکر کردید که چرا همیشه در این نبردها میبازم؟ شما بلند حرف نزده بودید، بی‌ادب نبودید، حتی کار اشتباهی هم انجام نداده بودید و با این حال احساس کوچکی می‌کردید. حقیقت این که احترام با صدای بلند به دست نمیاد، با دقت به دست میاد. یک جمله، فقط یک جمله وجود داره که بلافاصله پویایی قدرت رو در هر مکالمه‌ای تغییر میده. این جمله تهاجمی نیست، دستکاری کننده نیست و اکثر مردم هرگز از آن استفاده نمی کنند، زیرا خیلی مشغول دفاع از خود هستند. اما قبل از اینکه به شما بگم این جمله رو، بذارید به شما نشون بدم که چرا بهش نیاز دارید. بخش اول. چرا نیاز به این جمله داریم؟ فرض کنید کسی با کلمات به شما حمله میکنه و بهت میگه تو اشتباه میکنی. آنها هوش شما رو زیر سوال میبرند، دکمه های شما رو فشار میدند. تو این شرایط 99% مردم از خودشون دفاع میکنند، توضیح میدهند و اونها رو توجیه میکنند و به نحوی بازی دفاعی میکنند. اما رهبران نه اینکه تکونی نمیخورند، بلکه آنها عجله نمیکنند. آنها به چشمان شما نگاه میکنند و 3 کلمه میگویند. کاملا درست میگویید. و بعد سکوت. همین 3 کلمه. هیچ احساسی، هیچ توضیحی، فقط قدرت. بخش دوم. تکنیک سکوت و قدرت آن. وقتی شما میگید کاملا درست میگویید، طرف مقابل که قبلاً با تهاجم وارد مکالمه شده بود، ناگهان دچار شک و تردید میشه. این جمله غرورش رو هدف قرار نمیده، بلکه اون رو به فکر وامی داره که چرا شما به راحتی عقب نشینی کردید و چه چیزی پشت این آرامش نهفته است. و تعجب میکنه که آیا شما چیزی میدونید که اون نمیدونه. این یک شکاف ایجاد میکنه و در درون آن سکوت شما قدرت را در دست دارید. اکثر مردم برای برد بحث میکنند، اما افراد باهوش اجازه میدهند طرف مقابل احساس کنه که قبلاً برنده شده و بعدش با اهرم واقعی از آنجا دور میشند. چطور؟ به جای واکنش با سکوت، اعتماد به نفس و جمله ساده به نام کاملاً درست میگویید، قدرت واقعی را به دست میآورید. بخش سوم. چگونه این جمله رو تو زندگیتون استفاده کنید؟ اگه این رو امتحان کنید، دفعه بعد که کسی از شما انتقاد کرد، مکث کنید. نفس بکشید. به چشمان آنها نگاه کنید و بگویید کاملاً درست میگویید. سپس ساکت شوید. توضیح ندهید، واکنش نشان ندهید و ببینید چه اتفاقی میفته. آنها یا عقب نشینی میکنند، یا نرم میشن، یا شروع به شک و تردید در خودشون میکنند. شما تازه آرامترین فرد اتاق شدید و آرامش همیشه رهبری میکنه. مردم به وضوح احترام میذارند. آنها به خودکنترلی احترام میذارند. آنها به کسانی که برای برنده شدن نیازی به برنده شدن ندارند احترام میذارند. بنابراین اگر می‌خواهید احترام فوری داشته باشید، برای آن نجنگید. فقط یک بار این رو بگویید و مانند کسی که هرگز به آن نیازی نداشته است، از آنجا دور شوید. زیرا بلندترین صدا به ندرت رهبر است. نتیجه گیری. چرا سکوت برتر از واکنش است؟ چرا کاملا درست میگویید میتواند قدرت هر مکالمه ای را تغییر دهد؟ این تکنیک ساده به شما کمک میکنه تا در دنیای پرشتاب و پر از سر و صدا آرامش رو در دست بگیرید و قدرت واقعی خودتون رو نشون بدید. این یک مهارته که میتونه تمام روابط شما را بهبود ببخشه.
در دنیای امروز سکوت و آرامش به راحتی میتونه شما رو به رهبر واقعی تبدیل بکنه. پس یادت باشه، آرامترین فرد اتاق معمولاً رهبرشه. کسی که برای احترام نمی جنگه ولی به راحتی به دستش میاره. اگه میخوای ویدیوهای بیشتری درباره کنترل قدرت در مکالمه ببینی، کانال رو سابسکرایب کن تا چیزی رو از دست ندی و اگه این ویدیو برای شما مفید بود، حتما لایک کنید و نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید.